سلام سلام، احوال شما خوبین؟ چطوری این ویدیوها رو دیدین؟ رسیدیم به قسمت بسیار مهم درس، رسم پرتوها، رسم تصویر در آینه مقعر. بعدش هم میخوایم آینه محدب رو بگیم. اینا رو خیلی تمرین کنین، ویدیوها رو چند بار نگاه کنین، حسابی ازشون استفاده کنین که این مبحث رو خیلی خیلی خوب یاد بگیرین. با لایک و کامنت و سابسکرایبتون هم خستگی منو درک کنین. مرسی از حمایتاتون. بریم راجع به رسم تصویر در آینه مقعر، همطور که میبینیم پای تخته براتون نوشتم، صحبت کنیم. 6 مدل تصویر در آینه مقعر داریم. 4 تاشو الان براتون کشیدم، 2 تای دیگه هم میمونه که باید با هم رسم کنیم. ببینین ما جسم رو میایم از دورتر از مرکز هی حرکتش میدیم، تو قسمت‌های مختلف محور اصلی قرارش میدیم، ببینیم که در هر حالتی تصویر ما کجا تشکیل میشه، چه ویژگی هایی داره، چه کاربردهایی داره. همه اینا رو با هم دیگه خوب بررسی کنیم. پس خیلی خوب گوش بدین، حواس حسابی جمع باشه. قسمت اول میگه جسم رو بذار دورتر از مرکز که نقطه سی بود، دورتر از مرکز. حالا هر جایی میتونه باشه که فاصله داشته باشه تا مرکز شما از سمت چپ. معمولا بچه ها جسم رو با حرف آبی نمایش میدیم. آ در نقطه‌ای که فلش وجود داره، بی هم روی محور اصلی باشه. این میشه در واقع جسم ما. میخوایم برای این جسم تصویرش رو تعیین کنیم کجا میفته. بچه ها همیشه بهتون قبلا گفته بودم تو ویدیوهای قبلی که رسم تصویر در آینه تخت رو گفتیم همیشه 2 تا پرتو کفایت میکنه. یعنی حداقل باید 2 تا پرتو رو داشته باشیم. میتونه بیشتر هم باشه، تو بعضی کتابا با 3 تا پرتو رسم کرده، اما 2 تا هم کافیه. ما اینجا هم با 2 تا پرتو میکشیم. همیشه هم بچه‌ها شما در واقع نقطه آ رو اول تصویرش رو معلوم میکنیم و بعد عمود میکنیم به محور اصلی. پس از نقطه آ 2 تا پرتو رسم میکنم. از بین اون پرتوهایی که تو ویدیوی قبلی گفتیم، میتونه حالت کلی باشه، میتونه حالتهای خاص باشه، موازی از کانون یا از مرکز آینه عبور کنه. هر کدوم باشه هیچ ایرادی نداره. از نقطه آ موازی محور اصلی من اولین پرتومو کشیدم. بازتابشش رو میدونین بچه ها از کجا باید عبور بدیم؟ یاد گرفتید، تو ویدیوهای قبلی خوندیم برای رسم پرتو اگه موازی به تابه حتما از کانون برمیگرده. این اولین پرتو. دومی رو میخوام بکشم. بچه دومی رو میتونید از مرکز عبور بدید که رو خودش برمیگرده. من اینجا از کانون عبور میدم. این انتخاب شماست، هر کدوم باشه باید محل تصویرتون مثل ما بیفته کجا بچه ها؟ وقتی از کانون عبور میکنه موازی محور اصلی برمیگرده. خب حالا من میخوام ببینم کجا تصویر من تشکیل شده. بچه جایی که محل تلاقی پرتوهای بازتابه. ببینیم پرتوهای بازتاب خروج از آینه رو نشون میده. الان این یه پرتو بازتابه، اینم یه پرتو بازتابه. کجا همو قطع کردن؟ درست در نقطه محل تلاقی شما فلش میذارین و از اونجا عمود میکنید به شکل عمود دقیق بر محور اصلیتون. حالا اینو اسمشو میذارین آفرین بفرین، یعنی تصویر شما الان اینجا تشکیل شده. یعنی اگر جسمتون دورتر از مرکز آینه مقعر قرار داده بشه، تصویرش یه جایی بین کانون و مرکز میفته. حالا هرچی دورتر یا هرچی نزدیکتر، این بین این فاصله کانون و مرکز میتونه یه مقداری جابجا بشه، ولی از این فاصله خارج نمیشه. این شد رسم تصویرش. ولی یه چیز دیگه مهمی هم که داریم اینه که بچه ها کاربرداشو بگیم، یعنی بگیم ویژگی های تصویر ما چیه. الان تصویری که اینجا تشکیل شده، اولین نکته مهمش اینه که بچه ها این تصویر حقیقیه. چرا تصویر ما حقیقی شده؟ اصلا به چه تصویری میگیم حقیقی؟ تصویری که در جلوی آینه از به هم برخورد کردن پرتوهای بازتاب به وجود میاد میگیم تصویر حقیقی. این تصویر رو میشه روی فیلم عکاسی یا حتی پرده ظاهر کنیم، دقیق ببینیمش. پس اگه خود پرتوها همدیگر رو در جلوی آینه قطع کردن، نیازی نبود امتداد بدیم بریم پشت آینه، به اون تصویر میگیم تصویر حقیقی.
همیشه تصویر حقیقی یادتون باشه معکوس یا وارون است بچه‌ها. یعنی این دو کلمه همیشه با هم میاد، حقیقی معکوس. مجازی مستقیم هم همیشه با هم دیگه میشنویم. سومیش بچه‌ها اینه که تصویر شما نسبت به جسم، الان دقت کنید رو شکلم واضحه، یعنی آبفیلم به فیلمتون نسبت به آب کوچیکتر شده، یعنی طول تصویر کوچکتر از جسم شده. پس آبفیلم به فیلم من حتما از آبی عدد کمتریه. چهارمیش هم در مورد محل تشکیل تصویر میگیم. کجا بچه ها گفتیم؟ بین کانون و مرکز. تصویر بین کانون و مرکز تشکیل شده. این از ویژگی های این تصویر. پس اگر جسم رو بذاریم دورتر از مرکز، تصویرش میفته بین کانون و مرکز، کوچیکتره، حقیقی، وارونه یا معکوسه. این شد اولین تصویر در آینه چی بچه ها؟ مقعر. دومی بچه ها خیلی بیشتر باید حواستون باشه و حتما شما قبل از اینکه اینو پرتوهاشو بکشید تصویر رو حدودی معلوم کنید، چون یه مقداری کشیدن این سخته. فرض کنید که جسم رو بذارم دقیق روی مرکز C. جسم روی مرکز. تصویرش بچه ها حتما باید همینجا روی مرکز باشه، حتما مساویه و حتما وارون است. الان انگار یه ذره من باید اینو بزرگترش کنم به این ترتیب. پس من اینو میکشم که خیالم راحت باشه تصویر من اونجایی که میخوام ظاهر میشه. یه نکته دیگه هم بچه‌ها بهتون بگم که وقتی میخواید تصویر در آینه‌های مقعر بکشید، آینه رو اگه سعی کنیم با پرگار رسم کنیم، مرکز رو دقیق معلوم کنیم، شعاع رو دقیق نصب کنیم، خیلی شما تصویراتون رو دقیق‌تر و بهتر در میارید. بعضی وقتا بچه‌ها به این دقت نمی‌کنن، مثلا مرکز محل واقعی نیست یا کانون دقیقاً وسط فاصله شعاع که نباشه، اون وقت تصویر جایی که باید بیفته نیست و غلطه. پس به این خیلی دقت کنید. من جسم رو گذاشتم روی مرکز، میام 2 تا پرتو دوباره از نقطه آ میکشم. اولی موازی محور اصلی که حتما از کانون عبور میکنه، بازتابشش موازی که میتابید از کانون برمیگشت. دومی رو بچه اینجا حتما بهتره که از کانون عبور بدیم که میدونید موازی محور اصلی چی کار میکنه؟ بازتاب میکنه. پس من پرتو تابشم و از کانون عبور دادم، پرتو بازتابش من موازی محور اصلی از آینه خارج میشه. کجا همو قطع کرد دوباره پرتوهای بازتاب؟ دقیقاً روی مرکز C افتاده. این آبفیلم به فیلمه که همدیگر رو روی مرکز چیکار کردن؟ قطع کردن. حالا این دفعه اگه بخوایم ویژگی های تصویر رو بگیم، بچه‌ها دوباره تصویر ما حقیقیه. چرا؟ چون خود پرتوها هم قطع کردن، امتداد ندادیم، جلوی آینه هم هست. دوم معکوسه. همیشه تصویر حقیقی معکوسه. هر وقت دیدین تصویرتون وارونه شد میگین پس حتما حقیقیه، یعنی حتما روی پرده یا فیلم عکاسی ظاهر میشه. نکته مهم اینجا اینه که آبفیلم به فیلم با آبی برابره، یعنی طول جسم و طول تصویر مساوی همدیگه میشن. و چهارمی محل تصویر کجاست بچه ها؟ همون جایی که محل جسم بود محل تصویر هم روی مرکز آینه مقعر قرار داده میشه. بچه ها تنها حالتی که تصویر شما با جسمتون دقیقاً روی یک نقطه میافتن و اندازه هاشون هم با همدیگه کاملا مساویه، وقتیه که جسم روی مرکز آینه چی قرار بگیره؟ مقعر قرار بگیره. در بقیه حالت‌ها یا تصویر کوچیک‌تر میشه یا بزرگتر. این تو تستا خیلی به دردتون میخوره. پس تنها حالتی که طول جسم و تصویر برابره وقتیه که روی مرکز قرار داشته باشه. در بقیه حالت‌ها حالا میگیم چه اتفاقی میفته. همه تصویراتون هم بچه‌ها 6 تا حالتی که شما دارین، از این 6 تا حالت همه تصویرها حقیقی هن. فقط یه حالت خاصه که تصویرش مجازی میشه و مستقیم میشه و اون حالت خیلی مهمتره. حالا اونو تو ویدیوهای بعدی بهتون میگم.
فعلا این دوتا رو خوب تمرین کنیم تا بریم ویدیو بعدی راجع به اینکه حالا جسم رو بیاریم جلوتر. هی میخوایم جسم رو نزدیک کنیم به آینه، مثلا بعدی بذاریم بین کانون و مرکز، بعد روی مرکز، بعد بین فاصله کانونی و هر بار ببینیم تصویر به چه شکلی تشکیل میشه. خوب اینا رو تمرین کنیم، ویدیوها رو دنبال کنیم که این مبحث رو به خوب یاد بگیریم. خسته نباشید. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.